بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله وعلى آله واصحابه و من والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در رابطه با ذکر و دعا و اینها در جلسه گذشته خدمت شما مفصل عرض کردیم. در رابطه با اهمیت صدقه عرض کردیم، در رابطه با نماز و روزه و چیزهایی که در این ماه مبارک انسان مؤمن خیلی تلاش می کند که از او فوت نشود عرض کردیم. وقت گرانبهاست، وقت با ارزش هست. وقت رمضان مانند اوقات دیگر نیست. رمضان ممکنه تکرار نشود. ما در رمضان گذشته کسانی داشتیم که در این رمضان در بین ما نیستند، فوت کردند، رحمهم الله. از کجا معلوم که رمضان آینده ما باشیم یا نباشیم؟ پس از فرصت و از لحظات این ماه مبارک ثانیه به ثانیه باعث استفاده خوب و بهینه برد. و از جمله استفاده ها به خصوص که الان شب قدر نزدیک است، معمولاً عادت رسول الله صلی الله علیه و سلم این بود که در ماه رمضان بخششش، اعطایش، دهشش، عبادتش، تقوایش بیشتر میشد، اخلاقش بهتر میشد. همیشه خوشخلق بود صلی الله علیه و سلم، اما در رمضان بیشتر. همیشه انفاق میکرد اما در رمضان بیشتر. همیشه عبادت میکرد اما در رمضان بیشتر. اما در دهه پایانی و آخر این ماه مبارک رمضان اون ایام و اون لحظاتی است که شب قدر است. در این 10 شب آخر شبی است به نام شب قدر. شب قدر که خدا می‌فرماید خیر من 1000 شهر، بهتر از 1000 ماه است. این شب قدره، شب قدری که خداوند فرموده است که انا انزلناه فی لیلة القدر، ما این قرآن را در شب قدر فرود آورده ایم. حال کم کم آماده بشویم برای یافتن و دریافت این شب که معمولاً طبق حدیث تحروا لیلة القدر فی الوتر الاخیر من شهر رمضان من هذا الشهر او کما قال علیه الصلاة والسلام. شب قدر را در شبهای فرد آخر رمضان جویا شوید، یعنی 21، 23، 25، 27 و 29. 5 شب از 10 شب. و شب 27 آکد است، تأکید بیشتری شده در بارش. شب قدر ام المؤمنین عایشه از رسول الله صلی الله علیه و سلم پرسید اگر این شب را دریافتم چه گویم؟ فرمود قولی اللهم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. خدایا بخشنده‌ای، بخشیدن را دوست داری، مرا ببخش. خیلی کلمات مختصر اما پرمعنی، خیلی کلمات ساده اما محتوای خیلی عظیم و زیادی دارد. خدایا بخشنده‌ای، بخشیدنی جزء صفت توست، دوست داری ببخشی، پس مرا ببخش. در این شب این بهترین دعاست که هر کدوم از ما محتاج بخشش الهی هستیم. کدوم یک از ما معصیت نمی کند؟ کدوم یک از ما والعیاذ بالله از رحمت الهی بی نیاز است؟ امکان ندارد. حتی رسول الله صلی الله علیه وسلم از رحمت الهی بی نیاز نیست. فرمودند حتی انت یا رسول الله؟ فرمود حتی انا الا ان یتغمدنی الله تعالی برحمت منه و فضل، مگر اینکه خداوند مرا شامل رحمت خود سازد. این در زمانی بود که فرمود هیچ کس به عملش وارد بهشت نمیشه. اگر رحمت خدا نباشد کسی با عملش به بهشت نمیره. چقدر ما باید عمل داشته باشیم در مقابل این نعمتی که خدا بر ما داده.
نعمت شنوایی، نعمت بینایی، نعمت گویایی، نعمت حس کردن، نعمت بو کردن، تمام نعمت اعضای بدن، راه رفتن، دست، پا، چشم، گوش، سر، حواس، قلب و تمام این اسکلت بدن. و فی انفسکم افلا تتفکرون، در خود آیا نمی نگرید؟ در اسکلت و کالبد بدن خودتون قلب هست، رگ هست، شاه رگ هست، پمپاژ میکنه خون به موی رگ ها. آیا نمی اندیشید؟ آیا فکر نمی کنید؟ اینها ذکر میخواد، همچون که سعدی میگه نفسی برایت و فرو میرود هر دم، ذکر و شکری لازم است. لئن شکرتم لازیدنکم، اگر شکر گویید ما نعمت خود را بر شما می افزاییم. شکر الهی نه تنها به زبان است بلکه به عمل هم ثابت می شود. بنابراین این شب، شب قدر، مهمترین شبی است در بین این یک ماه. معنای شب قدر این نیست که ما در طول شبها بی عبادت و سست و تنبل باشیم، منتظر باشیم که از شب 20 به بعد یک نشاط و یک حرکت عبادت بیشتری داشته باشیم. نه، معنای شب قدر اینه که ما در طول شبها عبادت داریم، تلاوت قرآن داریم، نماز تراویح داریم، نماز قیام داریم، اما در شب قدر بیشترش میکنیم، محکمتر هستیم در شب قدر. اگر شبهای دیگر 2 ساعت 3 ساعت میخوابیدیم، امشبها دیگه هیچ نمیخوابیم، تا صبح بیداریم. چه کار میکنیم؟ قرآن میخوانیم، دعا میکنیم، نماز میخونیم. این نماز، تلاوت قرآن خیلی مهمه و دعا در این شبهای مهم، به خصوص شبهای فردی که عرض کردم که به اصطلاح فقهی شب وتر. و در این شبها یک نعمتی است که خداوند برای امت داده، چه در کشورهای اروپایی، آخه شب قدر نه در مکه و مدینه هست فقط، شب قدر در آسیاست، در آمریکاست، در اروپاست، در هر قاره‌ای، هر شهری، هر کشوری قدر آن مانند رمضان آن است، مانند وقت نماز آن است، مانند عبادت‌های دیگری است. معناش این نیست که ما یه قدری داریم مثلا در مکه و مدینه که تموم شد دیگه نصیب هیچ کس نمیشه، نه. پس بنابراین مانند نماز جمعه، ما نماز جمعه ای که در اروپا داریم با نماز جمعه ای که در آمریکا داریم یا در استرالیا داریم فرق میکنه. بعضی وقت 24 ساعت با هم فرق دارن، بعضی وقت 8 ساعت 10 ساعت با هم دیگه فرق دارن. پس اشکالی نداره که ما قدر اینجا داشته باشیم به وقت خودمون در اروپا، قدر در آمریکا هم داشته باشیم، قدر در جای دیگه هم باشد. بنابراین اون چیزی که لازم است در این شبها انجام بگیرد، دعای زیاد، تلاوت قرآن یا ذکر که جایگزین قرآن می شود، از کار معروفی که عرض کردم خدمت شما در جلسات گذشته، و نماز طولانی. ممکن است شما بگویید که ما نماز را جز در سوره های قصار و سور چیز دیگر بلد نیستیم. همین که بلدید بخونید، همین که بلدید بخونید، همین قصار سوره یعنی سوره های کوتاه را در نماز تکرار کنید، چند بار بخوانید، اشکالی ندارد. پس این شب که درش قرآن نازل شده و اهمیت ویژه‌ای دارد، خداوند منت نهاده بر امت محمد صلی الله علیه و سلم. در اون شب فرشتگان می آیند. انا انزلناه فی لیلة القدر، لیلة القدر خیر من 1000 شهر، تنزل الملائکة والروح فیها باذن ربهم من کل امر. این فرشتگان که نازل می شوند و رفت و آمد می کنند در شب قدر است. از غروب آفتاب تا سپید دم فردای آن روز این فرشتگان در حال نزول و صعود هستند، در حال آمدن و رفتن هستند، در حال عبادت و تسبیح الهی هستند. فرشتگانی که لا یعصون الله ما امرهم و یفعلون ما یؤمرون، فرشتگانی که هرگز نافرمانی دستور الهی نمی کنند و اون چیزی که دستور بیابند از طرف الله انجام می دهند.
و هیچ کدوم از این فرشتگان ادعایی ندارد. اینها یک مخلوق الهی اند که در چهارچوب دستور الله کار می کنند. اگر نافرمانی کردند از بین می روند، قطعا سوخته می شوند. پس این فرشتگان در این شب قدر بیشتر می آیند. دقت کنید، در این شب، شبی که خداوند آن را خیر من 1000 شهر نامیده، بهتر از 1000 ماه این شب ارزش دارد، آن را غنیمت شمرید. در این شب دعای شما مستجاب می شود. ام المؤمنین عایشه از رسول الله صلی الله علیه و سلم همینه میپرسه که من چه بگویم؟ میفرماید قولی اللهم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. خدایا بخشنده ای، بخشیدن را دوست داری، مرا ببخش. چی از این بهتر که خداوند دعای ما را بپذیرد و مغفرت خود را شامل حال ما کند و از تقصیر ما بگذرد. خیلی مهمه ها، خیلی مهمه. یعنی شما اگر انفاق کنید، بخواهید بهشت را با پول بخرید، این گناهان را با پول بسوزانید، خط روش بکشید، اکس بکشید، دیلیت کنید، نمیتوانید جز با دعا و اخلاص در دعا، جز با انفاق و اخلاص در انفاق. پس بناهن اون چیزی که در اینجا مد نظر هست مسئله اخلاص در دعاست و خواستن از او. چه بهتر که این اخلاص و این دعا در این شب قدر باشد، در این شبی که خداوند قرآن در آن فرود آورده. شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن، ماه رمضانی که خداوند درش قرآن فرود آورده. فرود آوردن قرآن در این ماه یعنی فضیلت این ماه و اجر این ماه و ارج این ماه. هم ارج و ارزش دارد، هم اجر و ثواب دارد. یعنی دو مسئله در اینجا هست. ارج و ارزش این ماه اینه که بر سایر ماه ها برتری دارد. اجر و ثواب این ماه اینه که در ماه های دیگر این همه اجر و ثواب نهفته نیست، در این ماه نهفته است. و خداوند این را به امت محمد صلی الله علیه وسلم هدیه داده. آقا هدیه داده یعنی میخواهد که شما ای بندگان از این هدیه استفاده ببرید. خداوند میخواهد که از این هدیه و از این بخشش و از این دهشش به شما کمک کند. آیا پذیرایی مهمان یا مهمانی الهی هستید؟ آیا خود را آماده کرده اید برای این که این مهمانی خوب سپری شود؟ این مهمانی که خداوند به عنوان هدیه به امت محمد صلی الله علیه و سلم داده، ازش خوب استفاده میکنید؟ ازش خوب پذیرایی میکنید؟ مهمان الهی مهمان گرون است، با ارزشه، با ارزشه. این خیلی مهمه. ممکنه انسان مؤمن این را درک کند، انسان مؤمن این را بداند. و کسی که بویی از ایمان نبرده، رمضان ها می آید، شبهای قدر می آید، 10 سال 20 سال و تلف می شود، این استفاده‌ای نمی برد. معناشون نیست که خداوند به او نداده، نخواسته تمام شد. اون چیزی که خداوند معین کرده مانند بارانی است که تمام زمین را در بر میگیرد. اون کسی که درخت خود را آماده کرده برای آبیاری، آبیاری می شود. اون که درختان خود را و باغ خود را آماده برای آبیاری نکرده، آب میاد همان میلیمتر، همان اندازه، همان قدر، ولی چون که درخت شما آمادگی آبخیزی نداشته، آبخیز نمی شود. این شخص هم همینه. اون که از رمضان استفاده نمیبره، خود نخواسته استفاده ببره، خود را مهیا نکرده برای استقبال، برای پذیرایی، برای قدر دانستن از این مهمان مهم و گران و طلایی. و الا که برای همه بود. این کرم برای همه هست. چه کسی این کرم را ارج بنهد و ارزش بنهد. این خیلی مهمه. لذا در سیره صحابه رسول الله صلی الله علیه و سلم چنین هست:
زمانی که رمضان می آمد یا قبل از رمضان خود را آماده می کردند، دعا می کردند، از خدا می خواستند که خداوند به آنها صحت و تندرستی بدهد که این ماه مبارک را دریابند و این مهمان الهی را ارج بنهند. حال که این مهمان الهی بر ما وارد شده، شایسته هست که ما از آن قدر شناسی کنیم. قدر شناسی از این ماه یعنی استفاده کردن از ایام، از شبها، از ساعات، از دقایق و لحظات و ثانیه هایی که ما داریم پشت سر میگذاریم. مبادا بیهوده صرف شود و تلف شود، به خصوص شب قدر که مهمترین شبهای این ماه است و بلکه مهمترین شبهای سال است. از خدا میخواهم که خداوند بر ما منت نهد، گناه ما و شما را بیامرزد، بر ما منت نهد، شب قدر را دریابیم و بر ما منت نهد، دعای ما را مستجاب فرماید و بزرگان و گذشتگان ما را غریق بهشت کند، به ما توفیق طاعت و عبادت بیشتری عطا فرماید. آمین. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.